برای دوخت پارچه‌های کار شده از پایه استفاده نمی‌کنیم. من یه شیوه‌ای رو الان امروز بهتون آموزش میدم که بتونین بدون اینکه منجوق ملیله ها رو بشکنین یا جدا کنین به راحتی پارچه کار شده رو دوخت بدین. برای اینکه بتونیم پارچه‌های کار شده رو به راحتی دوخت بدیم بدون اینکه ملیله ها رو جدا کنیم، باید پایه چرخ رو از چرخ جدا کنیم. و درجه چرخ رو بذاریم روی 2. پارچه رو طوری بکشیم دو طرف و اینکه کارپیشور چرخ هم پایین باشه. با 2 تا انگشتمون طوری پارچه ها رو بکشیم دو طرف کشیده بشه. به این صورت پارچه های کار شده رو دوخت میزنیم. فقط کشش پارچه خیلی مهمه که بتونیم دوخت خوبی داشته باشیم. به این صورت بدون اینکه سنگ‌ها و ملیله ها رو جدا کنیم پارچه کار شده دوخته شده. بدون اینکه من منجوق ملیله ها رو بشکنم یا با نخچین جداش کنم یه دوخت راحتی دادم که قشنگ دوخته شده. داخل کارشم ببینین به این صورت. ممنونم که تا پایان این آموزش همراه هم بودین. لایک کنین و با کامنتاتون خوشحالم کنید.